یالا بیا پرستو. امروز روز 21م نه 20م. این همون برگی هستش که اول آسیب دید. پیشگیری کردیم که برگای جدیدی که میزنه مشکلی نداشته باشه. این خیارای کوچیکی هم که میخواد ببنده رو میکنیم، چون که تا یه جایی باید اینا هرس بشن که خیار قوه داشته باشه، رشد کنه، پایه قوی بشه، ریشه محکم بزنه. نخ هم گرفتیم بستیم. این نخ ابتدایی که این پایین بستیم و نخو به این گره کور زدیم. اینو مادرم بست. گره کور نبود، الان کورش کردم که صفر باشه تمیز. میاد به این بالا تنسیم، 2 دور گره میزنیم، بعدش هم یه گره پاپیونی میزنیم که واسه تنظیم ارتفاع اوکی باشه. ارتفاعش خلاصه تناب شل میشه که راحت تر دور خیارا بپیچه. اینا همه پیشگیری شد. خلاصه اون که دیگه خوب نمیشه، ولی از اینکه بیشتر بوتا مریض بشن جلوگیری شد. یه سری بوتا هم که مریض بودن دیگه نمیشد کارشون کرد، کندیم جاشون، دوباره بوته جدید کاشتیم. 5 تا خط، هر خط تقریبا 100 تا دونه تا 120 تا دونه بوته داره. کنارا هم چون که نمیتونستیم خیار بکنیم، چون که خیار به ارتفاع احتیاج داره، اونجا کاری نمیتونستیم بکنیم، لوبیا سبز کاشتیم، همین سمت همون سمت. آخرش هم که الان میرم براتون میگیرم. بریم آخر. 2 3 4 5 1 2 3 4. این چه اینطوریه؟ یا خدا، این جوونش مثل اینکه خراب شد، باید یکی دیگه بیارم جاش بکنم. رشدش معکوس شد. این هم که امتداده دیگه. یه سری لوبیا سبزه، این هم تخمای سبزی خوردن. کاشتیم، یه خورده آب دادیم. این جایی که چی بود بیشتر آب میخورد، حسین بیشتر در اومد. کل این منطقه همه سبزی خوردن، چون که ارتفاع نداره. واسه همین نمیتونستیم دیگه تا اینجا دیگه خیار بکاریم. یه دونه شلیل از همپورم مزه نمونه پارسال کاشتیم. پارسال که نه، قبل عید کاشتیم. امروز 7/7 1404. یا علی، خداحافظ.